در استانبول اکثر ساختمان‌ها روی خرابه‌های ساختمان قبلی ساخته شدند. موزه ایاصوفیه بارها خراب و بازسازی شد. کاخ توپکاپی که بر روی ویرانه‌های قصر رومی ساخته شد و کلیسای سنت آنتوان که از خرابه‌های کلیسای دیگری به وجود اومده. در استانبول هر بنایی داستانی داره که برای توریست‌ها جذابه. این بار داستان کلیسای سنت آنتوان رو از فرهاد چنل بشنوید. بچه امروز اومدیم کلیسای سنت آنتوان، یکی از کلیساهای قدیمی که 300 سال پیش ساخته شده. این کلیسا توسط جامعه ایتالیایی مستقر در استانبول 300 سال پیش ساخته شد و بعد از آتش‌سوزی‌های گسترده‌ای که زمان عثمانی‌ها اینجا به پا کردند، دوباره در سال 1906 تا 1912 بازسازی مجدد شد. در زمان خودش یکی از بزرگترین کلیساهای کاتولیک در جامعه ایتالیایی بوده. هنوز هم یک شنبه اینجا مراسم هست و جامعه ایتالیایی میان اینجا جمع میشن و مراسم میگیرن. در یکی از روزهای سال 1725 میلادی پادشاهی عثمانی در قصر نشسته بود که ناگهان به این فکر میفته که کارمندان فرانسوی و ایتالیایی دربار عثمانی که کاتولیک هستند برای انجام امور دینی چه میکنن. چون پاسخی برای این سوال نداشت، به جامعه ایتالیایی ها اجازه داد تا کلیسایی برای خودشون دست و پا کنن. این کلیسا در ابتدا به دست عثمانی ها ساخته و به کلیسای اعظم مشهور شد. اما عمر این کلیسا خیلی طولانی نبود. سالها بعد دچار آتش سوزی شد. در سال 1906 میلادی ساخت کلیسای دوم آغاز شد و 6 سال به طول انجامید. در نهایت کلیسای جدید به بزرگترین و مهمترین کلیسای کاتولیک در استانبول تبدیل شد. بعدها مجسمه پاپ در این محل قرار گرفت که در دستان خودش کبوتری رو داره که نشان صلحه. این مجسمه هنوز هم به یادگار مونده. اگر کسی کلیسای سنت آنتوان استانبول رو نشناسه، نمای قرمز رنگ اونقدر جلب توجه میکنه که هر رهگذری کنجکاو میشه تا داخل اون رو ببینه. نمای بیرون کلیسا تماماً با آجرهای سرخ رنگ ساخته شده. پنجره‌های گرد با قاب سفید و شیشه‌های رنگی در زمینه سرخ آجرها به شدت چشم نواز و خیره کننده است. زیر پنجره‌های گرد 3 ورودی قرار داره که با سردری زیبا مشخص شده و در حال حاضر فقط یکی از اونها استفاده میشه. بالای درب‌ها نقاشی‌هایی از مسیح و مریم مقدس کشیده شده. قبل از ورود به کلیسا در حیاط مجسمه‌ای از حضرت عیسی و حضرت مریم قرار داره که به بازدید کنندگان خوش آمد میگه. اینجا جاییه که باید با احترام وارد بشی. دستات رو میتونی آغشته به آب مقدس بکنی و بعد روی پیشونیتو، بدنتو، قسمت چپ و راست بدنت بذاری به نماد صلیب عیسی مسیح. بعد میان اینجا میشینن. اینجا جاییه که عبادت میکنن توی کلیسا. وقتی وارد کلیسا میشید، در همون لحظه اول بزرگی و عظمت بنا شما رو متحیر میکنه. سقف گنبدی و نقاشی‌های روی دیوار و پنجره‌های مرتفع که نور زیادی رو به داخل میکشه. تصاویر حضرت عیسی روی دیوار نقاشی شده و در بالای کلیسا مجسمه‌های مصلوب اون نصب شده. کلیسای دوم تو این خیابون کلیسای سانتا ماریاست
که در سال 1453 ساخته شد. در زمان ساخت کلیسا قسطنطنیه توسط عثمانیان تسخیر شد و با تسخیر قسطنطنیه کار ساخت کلیسا متوقف شد. بعدها سلطان عبدالحمید دوم به علت حضور زیاد مسیحیان در این منطقه اجازه کار ساخت کلیسا رو داد که با ورود به این کلیسا اسم عبدالحمید دوم بر فراز اون به عنوان تشکر و یاد بود از اون به چشم میخوره. اینجا سالها بعد به دست مسلمانان عثمانی به آتش کشیده و کاملا تخریب شد. مسیحیان از دولت عثمانی تقاضای کمک به منظور ساخت کلیسای جدید کردند و مجدد شروع به بازسازی کردند. ولی 3 سال بعد در سال 1663 میلادی مجددا توسط دولت عثمانی تخریب شد و راهبان این محله رو ترک کردند. اونها 15 سال بعد یک کلیسای جدید در همین منطقه ساختند که فقط 20 سال دوام آورد و مجددا توسط عثمانی‌ها سوزانده شد و در اثر زلزله شدید سال 1727 دوباره ویران شد. بار دیگه عمارت برای 3مین بار در سال 1769 به آتش کشیده شد و در نهایت برای 5مین بار در سال 1769 بازسازی شد. جالبه بدونید که مجسمه حضرت مریم در تمام آتش سوزی ها خسارت چندان جدی ندید. مراسم تشییع جنازه پزشک اتریشی چارلز برنارد که اولین دانشکده پزشکی رو در استانبول تأسیس کرد در همین کلیسا برگزار و به خاک سپرده شد. اینجا یکی از زیباترین مناطق توریستی استانبوله که در خیابان استقلال قرار داره. پیشنهاد میکنم حتما اگر به استانبول اومدید از این کلیسا دیدن کنید.